از طریق اسکایپ آقا محمد. سلام علیکم آقای انصاری. علیکم السلام و رحمت الله. آقای انصاری، شما قرار بود کلیپایی که از شما پخش میشه رو ادعا کرده بودی کامل پخش میکنید، جواب میدی، چرا جواب ندادی؟ میشه خودتون رو معرفی کنید؟ میشه خودتون رو کامل معرفی کنید؟ 3 تا کلیپ پخش شده از شما تو هفته آقای گذشته. محترم شما خودتون رو معرفی کنید. من محمد هستم از ایران. محمد چی؟ فامیلیتون؟ 3 تا کلیپ پخش شده از شما. محمد چی؟ محمد چی؟ محمد چی؟ محمد هستم، اسمم محمده. شما اسم خانوادگی. اسم خانوادگی. شما اسم خانوادگی تو بگو اول. من انصاری هستم، محمد انصاری، همه میشناسن منو. پسرعموی همون مجیب الرحمن انصاری که تکفیرش کردی؟ آقای محترم شما اسم خانوادگی تو بگو ولی تماس قطع میکنم. چرا میترسی؟ از اسم پدرت میترسی؟ من نمیترسم. خب بگو اسم خانوادگی تو بگو. اگر از اسم خانوادگی نمیشرمی، اگر از اسم خانوادگی خجالت نمیکشی، اسم خانوادگی تو بگو. دروغ نگو مونتا. من فامیلم آیا انصاری، من فامیلم رضویه، نمیترسم. شما دروغ میگی. دروغ میگی. محمد مومنزاده هستی، رضوی نیستی. چرا دروغ میگی؟ چرا دروغ میگی؟ چرا دروغ میگی؟ چرا دروغ میگی؟ ببین آقای محترم، آقای مومنزاده گوش کن. آقای مومنزاده شما ببین گوش کن، حرف منو گوش کن، صحبت میکنیم با هم دیگه. حرف منو گوش کن. حرف منو گوش کن. آقای مومنزاده، آقا محمد، من رضوی ام. رضوی نیستی، مومنزاده هستی. چه دروغ میگی؟ خجالت میکشی؟ بابا من رضوی ام، قاطی کردی. همونی که هفته قبل زنگ زدم. همون که هفته قبل زنگ زدید، بعد اومدید کلیپ درست کردید، بعد اومدید تو شبکه ولایت پخش کردید، خیلی هم خوشحال هستید. الان همون کلیپی رو که از من پخش کردید در شبکه ولایت، من قسمت یکی از این دروغاشو، حالا مفصل امشب در مورد این کلیپ ها من صحبت میکنم، یک قسمتی از این دروغایی که در شبکه ولایت گفتید با پخش این کلیپ، یکی از دروغایی که گفتید من پخش میکنم، شما جواب بده. خوبه؟ همین کلیپ تکفیر پسر الان اینو گوش کن. کلیپ ببین، بحث عوض نکن. بحث هفته گذشته که در مورد حدیث مسلم بود که بعد از پیامبر صلی الله علیه و سلم ائمه میان که به هدایت و سنت پیامبر عمل نمیکنن. بحث این بود. اول اینو به یک جایی میرسانیم، بعد از اون هر موضوعی که دوست داشتی باهات صحبت میکنم. آقای مومنزاده یا رضوی، شما 1000 تا اسم داری. الان من مقطعی رو پخش میکنم از همین کلیپی که درست کردید از برنامه هفته گذشته و در شبکه ولایت پخش کردید. الان پخش میکنم، شما جواب بده. خوبه؟ یکی از دروغاشو. خوبه؟ قبوله؟ شما کلیپ آقای محترم الان جواب بده. آخرین کلیپی که پخش کردید در شبکه ولایت در رابطه با موضوع حدیث مسلم که هفته گذشته من با شما صحبت کردم و شما اومدی دروغ ترجمه کردی. خوبه؟ الان پخش بکنم، اجازه است؟ قول میدی وقت میدم مثل مرد مردانه وایستا جواب بده، بهت وقت میدم که صحبت بکنی. خوبه؟ قول میدی از اول کاملشو پخش کنی؟ من دارم اینجا کاملشو. ما کاملش هفته گذشته پخش کردیم. الان من این گوش کن. پخش کردیم. آقای مومنزاده، آقای رضوی، آقا محمد، هر کسی که هستی از کارمندان شبکه ولایت، من الان کلیپی رو پخش میکنم در برنامه همین هفته چالش که در رابطه با گفتگوی من و شما که هفته گذشته کلیپ درست کردید و تو شبکه ولایت قسمت‌هایش رو پخش کردی. الان من اینجا یک قسمتی رو از جوابایی که به ما دادید پخش میکنم، شما خواهشاً جواب بده. خوبه؟ یه قسمتی نه، همین یک قسمتشو من کلا در موردش صحبت میکنم. من بعد از قطع تماس شما کلا صحبت میکنم در این مورد، همشو پخش میکنم. ای کاش شما جرأت و مردانگی میداشتی وقتی اون کلیپ رو درست کرده بودی کامل پخش میکردی تو شبکه ولایت. کامل اونجایی که معذرت خواهی کردی، گفتی که
دروغ ترجمه کردی، اون قسمت رو چرا پخش نکردی تو شبکه ولایت؟ طوری به مردم وانمود کردید که انگار من چیزی نشون ندادم، چیز صحبتی هم نشده در اینجا. الان آقا محمد گوش کن، من حوصله سر کله زدن با شما ندارم. اگر حرفمو گوش ندی، طبق نظامی که در اینجا هست با من صحبت نکنی، من صداتو قطع میکنم و این دلیل بر این است که شما داری از دروغ‌هایی که در شبکه ولایت گفته میشه بر علیه ما میترسی. یکی از این دروغ‌ها رو من الان پخش میکنم، خوبه؟ آقای انصاری بسم الله. گوش کن آقا محمد، گوش کن پسر خوب. الان میریم رو دروغایی که در شبکه ولایت آقای روستایی در برنامه چالش در ترجمه امون حدیث، امون کلیپایی که خودت درست کرده بودی، گفت یکی از این دروغا رو من پخش میکنم، خواهشاً جواب بده. اگر نمیترسی، اگر جرأت داری، شهامت داری، مردانگی داری، گوش بده. من که چیز دیگری نخواستم. صدا از خودتون، تصویر از خودتون از شبکه ولایت هم دارم پخش میکنم، خوبه؟ میذاری یک دقیقه؟ الان گوش کن. اول گوش کن. به شر بلا فاصله فجاء. فا در ادبیات عرب یعنی چی؟ یعنی بلا فاصله. بله. الان دوباره گوش کن اینجا. یعنی شما ببینید در بدی بودیم زمان جاهلیت، فجاء الله به خیر. الان در خیر و نیکی هستیم، فنحن فیه. زمان شما زمان خیره. فهل من وراء هذا الخیر شر. آیا بعد از این خیر، وراء این خیر، بله، پشت این خیر شری هست یا نیست؟ یعنی شما ببینید قرینه رو در نظر بگیرید. آقا داره میگه قبل از شما ما در شر بودیم. این قبل از شما زمان حضرت آدم رو که نمیگه، که 1000 سال قبل رو که نمیگه، 10 قرن قبل رو که نمیگه. داره میگه آقا ما قبل از شما در شر بودیم. کنا به شر بلا فاصله فجاء. فا در ادبیات عرب یعنی چی؟ یعنی بلا فاصله. بله. بعد ادامش میگه فهل من ورائه، یعنی آیا بلا فاصله بله بعد از شما شری هست یا نیست؟ ما قضاوت نمی کنیم. بینندگان عزیز قضاوت کنیم. ببین نه استاد یزدانی اسم کسی رو آوردن. شنیدی آقا محمد؟ شنیدی؟ آقا محمد شنیدی؟ احمد جان ایشون رو خط است؟ انصاری چرا از اول کاملش رو پخش نکردی؟ من همین قسمت را از اول کامل پخش میکنم، جواب میدم. این جزء برنامه امشب من هست. از اول پخش میکنم، جواب میدم. همینجا ایشون میگه که فا در ادبیات عربی یعنی بلا فاصله. این آقا داره با وقاحت تمام به زبان عربی، به ادبیات عربی داره دروغ میبنده، به خاطر اینکه ثابت بکنه که بلا فاصله بعد از پیامبر شر بوده که خلافت ابوبکر صدیق است. میگه فا در ادبیات عربی یعنی بلا فاصله. کجا گفته در ادبیات عربی؟ بسم الله نشون بده به من. از اول کاملشو پخش از اولشو پخش میکنم، همینو جواب بده. از اولشو پخش میکنم، من جواب میدم. همینو جواب بده، فرار نکن. همینو جواب بده، فرار نکن. آقای روستایی یکی از کارشناسان شبکه ولایت با وقاحت تمام، پررویی تمام میاد دروغ میگه در برنامه زنده. میگه فا در ادبیات عرب یعنی بلا فاصله. در کجای ادبیات و گرامر زبان عربی اینو گفته؟ بسم الله. همونجا که کاف فتح دار و ضمه دار فرق نمیکنه. آقا از اول کامل. آقای محترم از اول پخش میکنم، همین دروغ جواب بده. همین جواب بده. شما مثل این که به کاف خیلی علاقه دارید، یا زیرش یا سرش. شما ببین اینجا جواب من رو بده. فا میگه بلا فاصله در ادبیات عرب یعنی فا بلا فاصله. در کجای ادبیات عرب گفته؟ جواب بده. چرا دروغ میگید در شبکه ولایت؟ چرا میترسی از اول پخش کنی آخه؟ دوستان عزیز میخوای 2 ساعت برنامه‌تون رو من همشو پخش کنم اینجا؟ همش دروغ، از اول تا آخرش همش دروغه. دروغ پشت دروغ. من اینجا یادداشت کردم دروغ‌های شما رو جواب میدم. یکی از این دروغ‌هایی رو که آقای حجت الاسلام و المسلمین روستایی، کارشناس شبکه ولایت، با 200 تا دکتر رو نمیدونم مرجع تقلیدی که پشت صحنه براتون برنامه آماده میکنن، و تو هم محمد مومنزاده
که در شبکه ولایت کار میکنی، براشون کلیپ درست میکنی، بلافاصله بعد از برنامه هفته گذشته همون گفتگویی که شده بود قطع کرده بودید، بریده بودید، بردید برنامه درست کردید 2 ساعت. من تنها دارم یکی از دروغایتون رو که دارید به خورد شیعه و سنی میدید تو شبکه ولایت میگم که این آقا با این عمامه گنده و عبا و قبا میگه فا در ادبیات عرب یعنی بلافاصله. کدوم الاغی اینو گفته در ادبیات عرب؟ نشون بده به من. آقای انصاری کامل پخش میکنی برنامه رو یا نه؟ 5 دقیقه اول شد. ولا قوة الا بالله. جواب من رو بده آقای مومنزاده. فرار نکن. فا در ادبیات عرب میگه بلافاصله. اینو آقای روستایی، حجت الاسلام روستایی، کارشناس شبکه ولایت، یکی از همکاران خودت میگه در شبکه ولایت داره دروغ میگه، به خاطر اینکه این حدیث رو بچسبانه به ابوبکر صدیق و عمر فاروق رضی الله تعالی عنهما. این رو در کجای ادبیات عرب گفته؟ لطف برای آخرین بار این رو ازت میپرسم، اگر جواب ندادی نشان دهنده اینه که شماها همتون دروغگو هستید در شبکه ولایت، نمیتونید از دروغاتون دفاع بکنید. همونطوری که قزوینی تا حالا 180 تا کلیپ دروغ ازش پخش کردیم، یکیش هم نتونسته جواب بده. دوستت علی شریفی 1.5 ساعت اومد از یک دروغی که به امام ذهبی نسبت داده بود در مورد محمد ابن اسماعیل بخاری نتونست دفاع بکنه. تو هم مثل اونی، نمیتونی جواب بدی. الان فا در ادبیات عرب میگه که یعنی بلافاصله. در کجا ادبیات عرب گفته؟ آقای انصاری من جواب اینو دارم، فقط بگو. والله نداری، به خدا نداری. اگر داری بگو الان. بگو اگر مرد هستی، اگر واقعا فرزند پدرت هستی بگو الان. بگو الان. بگو الان. بگو الان پخش میکنم. تو بگو من پخش میکنم. فا در ادبیات عرب در کجا گفته یعنی بلافاصله؟ پخش کن. قطعش کن احمد جان. قطعش کن. والا بی غیرت تر از شماها آخوندا و این جوجه آخوندا من ندیدم. اگر قزوینی شما غیرت میداشت و شبکه ولایت تعطیل میکرد میرفت. اذا لم تستحی فاصنع ما شئت. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمان که اگر شرم و حیا نداشتی هر چی کاری که دلت بخواد انجام بده. شماها انقدر بی حیا هستید، انقدر بی شرم هستید که حاضرید به رسول الله صلی الله علیه و سلم دروغ ببندید، به ادبیات عرب دروغ ببندید، به خدا دروغ ببندید تا عقیده باطلتون رو بخواید ثابت بکنید برای مردم. آقای محمد مومنزاده کارمند شبکه ولایت، شما خیلی برنامه درست کردید. من این کلیپ شما رو از اول تا آخر اگر بخوام اینجا پخش بکنم، اون کلیپایی که در یوتیوب گذاشتید، در صفحه فیسبوکتون، شبها و روزا وقت میگیرم. شما ارزش اینو ندارید. تو قزوینی دجالتو بفرست که با من مناظره بکنه. اگر قزوینی صیغه زاده نیست، حرامزاده نیست، فرزند پدر و مادرش هست، بیاد اینجا مردانه با من مناظره بکنه تا من اینجا ثابت بکنم که این شیخ مفید زمانتون یک دروغگوی ملبس دجال است. شما شهامت و مردانگی ندارید. اون علی شریفیت که به نمایندگی از قزوینی اومد که از یک دروغش دفاع بکنه، از یک دروغ 1.5 ساعت خودشو به زمین و هوا زد، آخرش هم فرار کرده. امروز رفته گوشه خونه پنهان شده. تو و امثال تو رو میفرسته که اینجا تماس بگیرید. شما مفلسینی که برنامه ندارید، از بس که چیزی برای گفتن ندارید. هفته گذشته دوستان عزیز، من با این آقا بهش احترام گذاشتم، به عنوان یک بیننده باش بحث کردم در مورد دروغی که گفت و نسبت داد به صحیح مسلم. معذرت هم خواست، دروغ هم گفته بود، معذرت خواهی هم کرده بود. بعد با بیشرمی تمام رفته کلیپ درست کرده، در شبکه ولایت پخش کرده، یک آخوند دروغگوی دجال دیگری رو آورده، داره دروغ میبنده، میگه فا در ادبیات عربی یعنی بلافاصله. یعنی چی؟ یعنی میخواد اینو بگه که یعنی این شری که در روایت ذکر شده بلافاصله بعد از پیامبر بوده و منظور ابوبکر صدیق. یعنی حاضرن که کل نظام کائنات، ادبیات عرب، همه چیز زیر پا بگذارن به خاطر که به اهداف شومشون برسن. من اینجا از صحبت‌های هفته گذشته اینها قسمتی رو پخش بکنم که اینا پخشش نکردن تو شبکه ولایت، من اینجا پخشش میکنم. بله، همین آقایی که تماس گرفته بود. هل وراء ذلک شر خیر؟ قال نعم. قلت فهل وراء ذلک خیر شر؟ قال نعم. قلت کیف؟ قال
چه کسی؟ رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. یکونو بعدی ائمه لا یهتدون به هدای. چرا گفتی خلفا؟ چرا گفتی خلفا؟ چرا گفتی خلفا؟ ائمه خلفا چه فرقی میکنه؟ غلط کردی، فرق میکنه. بی سواد. خلفا کجا؟ ائمه کجا؟ عجب آدمی هستی تو. چرا دروغ ترجمه کردی؟ چرا دروغ ترجمه کردی؟ همه بینندگان شاهد بودن. حرف منم در اونجا چی بوده؟ سیکون من بعد خلفا. اومدی گفتی سیکون من بعد خلفا. همه بینندگان شاهد هستن که در شروع تماست گفتی خلفا. من گفتم همچین روایتی نیومده. چرا دروغ ترجمه کردی؟ چرا دروغ ترجمه کردی؟ ائمه جمع چیه؟ تفسیر روایت نشون بدی. بابا این روایت، من از اولم این روایت رو داشتم. من تا اینجا میخواستم نشون بده، نترس. من اینجا میخواستم مچ تو بگیرم. الان شما خلفا رو امام میدونید. من یک لحظه آقا نشون بدید. این روایت است. این روایت. من میخواستم آقای محترم سر صدا نکن. شما و یزدانی و قزوینی همتون دروغ گویید. گفتی سیکون خلفا و حدیث رو ترجمه کردی به خلفا. صدا تا الان دوستان دارن در اول تماس. من در تماس آقا عمر و در همه صحبت‌ها من گفتم همچین روایتی وجود نداره. الانم میگم وجود نداره. ائمه بی سواد جمع امام است. ائمه جمع امام است. اگر این روایت گوش کن کله پوک شما آخوندا متوجه نمیشه به این چیزا. گوش کن. ائمه جمع امام است. این قسمت و بعد از این که میاد معذرت خواهی میکنه و میگه که اشتباه کرده، اشتباه لفظی بوده، اینا رو هیچ کدومشون رو ذکر نکردن. رفتن کلیپ هایی رو گرفتن از یک برنامه از تقریبا حدود نیم ساعت صحبتی که شده بود. بعدش اومد میگه که بله اینا نشون ندادند و جواب ندادند و فلان. شما هر وقت که رفتی در شبکه ولایت کامل این کلیپ رو پخش کردید، از اول تا آخر صحبتاتو با من، بدونی که برید دنبال حرف ملازاده و این چیزا رو بگردی. ما از این چیزا از خودتون زیاد داریم در مورد خمینی و خامنه‌ای و مکارم شیرازی زنازاده یهودی زاده ولد زنا. این من نمیگم، آخوندای خودتون میگن. اینا رو ما میتونیم پخش بکنیم. منتها اینجا جواب من رو بده. در اینجا من الان یک بار دیگه این روایت رو بیارم. اینجا فحل که اومده، فحل وراء ذالک خیر شرون، در اینجا معنی این رو نمیده که بلا فاصله. در هیچ جای ادبیات عربی اینو نگفته که وقتی که فحل اومد معنیش این است که بلا فاصله. اگر اومده در جایی این رو به من نشون بدید که وقتی اومده باشه بعد از فا حل اومده باشه، فحل من وراء ذالک خیر شرون، این یعنی بلا فاصله. اینجا این آقای روستایی شما داره دروغ میبنده و تهمت میزنه و هر وقت که جرأت و شهامت اینو داشتید که در مورد این مسائل صحبت بکنید، در مورد دروغایی که قزوینی میگه و در مورد دروغایی که کارشناساتون میگه، تفاسیر غلطی که میکنید، ترجمه اشتباهی که میکنید، کل حرف من با تو آقای محمد مومنزاده این بود و با دیگرانی که در شبکه ولایت همیشه دروغ میگید، درست ترجمه کنید، حدیث رو کامل بخونید. من حالا قسمت هایی هست از صحبت های ایشون که میاد مطالب رو به اصطلاح وارونه و دروغ جلوه میدن که انشالله در موردش صحبت خواهیم. همینقدر کافیه فکر کنم برای شما، برای امشبتون.